سلام، شینوس هستم با 0 تا 100 خیاطی به روش مولر در خدمتتونم. امروز می‌خوایم ادامه آموزش سری قبل رو داشته باشیم. ما بالاتنه رو آموزش دادیم، بالاتنه مولر رو. حالا می‌خوایم یه سری تغییرات که ما باید کنترل کنیم اون بالاتنه رو روش انجام بدیم تا آماده بشه برای برش. این تغییرات رو می‌خوایم توی این قسمت بهتون بگیم. یکی از تغییراتی که ما باید انجام بدیم چک کردن کارور هاست. یعنی ما باید هم کارور پیش کارور پشت رو چک کنیم، اندازه سرشونه رو چک کنیم، کلا روی الگو دور سینه، دور کمر، دور واسه هم با اندازه های خودمون چک کنیم و بعد الگو آماده بشه برای برش. غیر از این چک کردن ها ما باید به خود شخص هم توجه کنیم، به اندازه خود شخص، اندامش و موقع اندازه گیری دقت کنیم، ببینیم مثلا اگر کسی چاق باشه، اگر تمام قسمت ها چاق باشه مشکلی نداره. یعنی الان کسی هست که سینه بزرگی داره و بازوی چاقی داره، همشون تناسب دارن با هم، ولی ما کسی رو داریم که سینه بزرگی داره و بازوی لاغری داره. اون ممکنه بسته به اندازه دور سینه‌ای که ما توی الگو کشیدیم گشاده کف حلقش هم بزرگ شده باشه. به خاطر همین اینا باید چک بشه. اگر کسی، حالا ایرادای اندامی رو با بعداً توی قسمت‌های دیگه میگیم، ولی اگر کسی توی همون قسمت بالاتنه توی تناسب نداشته باشه، اینا هم باید حتما موقعی که شما دارین اندازه میگیرین به تمام این نکات دقت کنین، ایرادا رو بنویسین. اگر میبینین کسی تناسب توی قسمتاش نداره حتما بنویسین و بدونین که این قسمت ها باید چک بشه و بعداً برش بکنه. حالا میریم که این اصلاحیات رو با هم دیگه انجام بدیم. خب اول از همه اندازه هایی که ما گرفته بودیم با اندازه هایی که کشیدیم و چک میکنیم ببینیم الگومون درست هست یا نه. اندازه دور سینه، دور کمر، دور واسه. ببینید دور سینه‌مون میشه این قسمت، یعنی خطی، ما یه خط میکشیم از نقطه 26 که مرکز سینه است، این میشه دور سینه. این قسمت و این قسمت با هم باید به اندازه نصف دور سینه باشن. این نصف الگوی دیگه، این باید به اندازه نصف دور سینه این فاصله باشه. اینو چک میکنیم. همه اندازه هامون بسته به اون از روی جدولی که کشیدیم. اگر از روی جدول شماره 2 کشیدیم که آزادی نداده بهش، باید اندازه خود دور سینه، یعنی نصف دور سینه، یا نهایتش به اضافه 1 سانت باشه، بیشتر نباید باشه. ولی اگر آزادی بهش دادیم باید به اضافه 2 تا 3 سانت باشه. این اندازه میشه اندازه دور سینمون. اینجا میشه اندازه دور کمر. فاصله بین پنس‌ها رو اندازه میگیریم. اینجا تا این نقطه فاصله بین پنس‌ها، دوباره این قسمت هم فاصله بین پنس‌ها اندازه گرفته میشه و با دور کمر چک میشه به اندازه نصف دور کمر به اضافه 2 تا 3 سانت باشه. این خط هم همینطور، این هم به اندازه دور واسه. حالا میمونه اندازه سرشونه. اندازه سرشونه رو با اندازه سرشونه‌ای که از خود شخص گرفتیم چک میکنیم و مقایسه میکنیم. معمولا اندازه‌ای که روی مولر اندازه سرشونه در میاد یه مقدار اضافه است. به خاطر همین ما وقتی که چک میکنیم اگر که اضافه داشت از اینجا یه مقدار کم میکنیم. حواستون باشه موقعی که شما میخواین اینو کم کنین، مثلا اگر اینجا 2 سانت کم میکنین، این هلال دیگه خیلی تو نبرین که بیاد به این داخل، یعنی اصلا نباید بیاد به این قسمت 22 بیاد بیرون. باید سعی کنین، البته ما بعدش کارو رو هم چک میکنیم، ولی کلا باید حواستون باشه این هلالو اگر سرشونه رو فقط دارین چیز میکنین از کارور کم نکنین. اینجا رو هلالو خیلی زیاد نکنین، هم قسمت جلو هم پشت. برای پشت هم همینطور. الان شما اینجا سرشونه رو اگر کشیدین میایین به این سمت میکشین، دیگه نباید اصلا بزنه از اینجا، که نباید بزنه بیرون از این گشادی کف حلقه. این قسمت هم همینطور، از گشادی کف حلقه نباید بیاد به سمت تو. اینجا هم همینطور، یعنی باید طوری بیاد اگر اینو کم کردین بیاد نهایت به نقطه 20 و بیاد به قسمت به نقطه 11. اینم از سرشونه. خب برای اندازه سرشونه ما اندازه‌ای که روی شخص گرفتیم، روی اندازه سرشونه رو که روی بدن شخص گرفتیم، اونو میایم با این مقایسه میکنیم با اندازه‌ای که کشیده شده. معمولا اندازه سرشونه قسمت پشت باید نیم تا 1 سانت
بلندتر باشه. حالا اینو اینجا میتونیم با اصلاح کنیم. ببینید اندازه سرشونه شخص رو میگیریم. اگر 12 سانته ما اینجا باید 13 سانت داشته باشیم. یعنی الان اینجا رو اندازه میگیریم، من 12 اگر باشه اینجا میشه 13. حالا این باید هلال بشه به اینجا. وقتی که ما میخوایم این یعنی باید حلقه آستین اصلاح بشه. حالا برای اصلاح باید حواستون باشه که اینو بدجور هلالش رو زیاد نکنه. حالا اینجا که زیاد نیست، ولی اگر خیلی سرشون کوتاه‌تر باشه شما نباید از قسمت کارو رو هم کم کنین. حالا اینو ما الان اینجا میایم به این حالت، میتونین حالا تو اندازه بزرگ با استفاده از پیستوله هم اینو بکشین. اینو اینجا میکشیم به این قسمت وصل میکنیم. توی قسمت جلو هم همینطور. الان اینجا به اضافه 1 بود 13، اینجا همون 12. حالا این مقدار رو میتونیم دوباره جمع این دوتا رو یه مقدار از اینجا کم میشه و اونم به همین نقطه 22 وصل میکنیم. این از اصلاح سرشونه ها. خب اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین. اگه تا حالا سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین. اگر هم دکمه زنگوله رو بزنین ویدیو بعدی زودتر برای شما نشون داده میشه. حالا اندازه کارو رو باید چک کنیم و بلندی حلقه. برای بلندی حلقه هم بلندی که روی الگو کشیده میشه بر اساس جدول معمولا خیلی بالاست و کیپه. اگر شما لباسی رو خواسته باشین مثلا آستین حلقه‌ایه، باید آستین همینقدر کیپ باشه. حتی بعضی وقتا که میخوان خیلی کیپ باشه و کامل زیر بغل پوشش داده بشه 1 سانت هم میان بالاتر. ولی برای لباسایی که شما میخواین آزادتر باشه، مثلا برای بلوزا 1.5 سانت میایم پایین، برای مانتو 2 تا 2.5 و برای پالتو 3 تا 3.5 سانت از این قسمت پایین میایم و اینو اصلاح میکنیم و این کف حلقتون میاد پایین تر. از هر دو سمت هم به یک اندازه اینا پایین میاد و با هم دیگه کنترل میشه و دقیقاً مثل هم باشه که این اندازه‌های پهلو هم میتونید چک کنید که دقیقاً خط‌های پهلو هم به یک اندازه باشه که بعداً مشکلی پیدا نکنه. خب حالا چک کردن کارور. ببینید کارور ما کجا قرار میگیره؟ کارور بین این دو قسمته. یعنی اگر ما این فاصله حلقه تا اینجا رو نصف کنیم این خط میشه کارور. یا اینکه میتونیم از قسمت پشت 12 سانت بیایم پایین، اینو به صورت یه خط مستقیم میکشیم، اونو میتونیم خط کارور در نظر بگیریم. ولی نصف حلقه جلو هم شما اندازه بذارین، درست اندازه این حلقه از اینجا تا اینجا اندازه بگیرین، نصفش که اینجا میشه میتونین اینو سر تا سر یه خط بکشین، خط کارور میشه. حالا روی این خط کارور اندازه کاروری که از تن خود شخص گرفتین رو با این مقایسه میکنین. خب ببینیم برای اندازه‌گیری کارور روی بدن من توی ویدیو اندازه‌گیری گفته بودم، حالا لینکش هم باز این بالا میذارم اگر خواستین ببینید، ولی همینجوری توضیح کوچیکی بدیدم که کارور رو روی تن چجوری اندازه میگیریم. ببینید حالا روی همین خودم اگر بخوام به شما نشون بدم، قسمتی که دقیقاً دست وصل میشه به بدن اون قسمت اندازه گرفته میشه. اگر لباس من اینجا یکم گشاده، یکم میتونم بزنم تو از اینجا، یا اینکه دستتون یکم بیارین به سمت جلو، یه جایی که چروک میفته اینجا دقیقاً میشه جایی که کاروره. حالا کارور جلو، کارور پشت رو اندازه میزنین، دوباره روی الگو با الگوتون چک میکنین و اصلاح میکنین. خب ببینین الان این خط بنفشی که من کشیدم خط کاروره. هم میتونین حلقه رو نصف کنین که دقیقاً همین خط میشه. اگه از نقطه یکم 12 سانت بیاین پایین و یه خط مستقیم بکشین، دقیقاً کارور توی اون خط قرار میگیره. الان من مخصوصا این خطم این قسمت وسط پررنگ نکردم که بدونین وقتی شما میخواین کارور جلو رو چک کنین، فقط فاصله بین این قسمت و این قسمت و پنس جلو رو باید لحاظ نکنین توش. این قسمت و این قسمت رو چک کنین، مقایسه کنین با کارور جلو و قسمت پشتم همینطور. فقط نکته خیلی مهم اینه که اگر شما تا الان خیلی خیاطی انجام ندادین، موقعی که میخواین کارور رو چک کنین، اگر خیلی قسمت کارورتون داخل افتاد کم نکنین به اون صورت. یعنی اگر زیاد کم شد کم نکنین، به خاطر اینکه ممکنه الگوتون
مشکل پیدا کنه و اگر از کارور کم کنین بعدا هیچ راه جبرانی نداره، نه شما میتونین پارچه‌ای بدوزین بهش، هیچ کاری نمیتونین بکنین. به خاطر همین توصیه‌ام به شما اینه که توی چک کردن کارور خیلی دقت کنین، چون اندازه گرفتن کارور هم روی بدن یه مقدار سخته و ممکنه شما جای دقیق و اندازه نگرفته باشین و این اشتباه بشه و از الگوتون کم کنین و باعث بشه که الگوتون مشکل پیدا کنه، اونطوری لباس کامل مشکل پیدا کنه، شما کاری نمیتونین بکنین. ولی اگر که اضافه داشته باشه بعدا میتونین بگیرید. به هر حال آروم آروم که یاد بگیرین دقیقاً جای کارور روی تن اندازه گرفتنش دستتون میاد. اگر هم خواستین کارور رو کم کنین حواستون باشه که دوباره این هلال رو خیلی زیاد نکنین که این قسمت کف حلقه خراب نشه و سر جای خودش قرار بگیره، یه مقدار اینجا بیاد داخل. توی چک کردن کارور خیلی دقت کنین که اشتباهی پیش نیاد. خب پس اندازه هایی که باید چک بشه اندازه سرشونه است، اندازه کارور جلو، کارور پشت، اندازه دور سینه است، دور کمر، دور باسن. خطای پهلو رو با هم مقایسه میکنین که به یک اندازه باشه. اگر که میخواین پشتتون دولای بسته باشه اینو با یه خطی به این نقطه 7 و به نقطه 9 وصل کنین. اگر میخواین گودی هم داشته باشه، اگر گودی نخواسته باشین داشته باشه که میتونه خط پشت بگیرین، ولی خب یه مقدار وسط پشتتون آزادی میفته. بلندی لباس هم که دست خودتونه و باید چک بشه. بلندی های حلقه هم، کف حلقه هم چک میکنین، یعنی اصلاح میخواد اگر بخواین پایین تر بیاد. اینا چیزاییه که روی این چک میشه. حالا برای مدل سازی ما میایم اگر لازم داشته باشه جا دکمه میذاریم، اگر خواسته باشه که یقه روش طراحی کنیم یقه طراحی میکنیم. اگه یقه گردی هم باشه این یقه باید بازتر بشه، چون این یقه اندازه‌ایه که کیپ گردنه، هم جلو هم پشت، اون وقت باید اصلاح بشه. اونا توی قسمت مدل سازی دوباره آموزش داده میشه. ممنون از که با ما همراه بودید.